در طول زندگیمون پیش میاد که سفر بریم. بیشتر مواقع بعد از تموم شدن سفرهامون دلمون میگیره از اینکه سفرمون چه زود تموم شده. دلمون میگیره از اینکه باید برگردیم به زندگی عادیمون. اما برای معدود آدمایی پیش میاد که در طول زمان زندگیشون فقط یک بار به یه سفر بی بازگشت برن. این سفر مهاجرت نیست، نوعی سفره که خودتو برای همیشه یه جایی پیش یه نفری توی شهر یا کشوری جا میذاری. بعدش هم دیگه مهم نیست به شهر و خونه خودت برگردی یا نه. تو وارد یه سفر بی بازگشت شدی، سفری که